سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم روز خوبی رو پشت سر گذاشته باشید و حال دلتون خوش باشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، فرزند، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنه. زبان خامه ندارد سر بیان فراق، وگرنه شرح دهم با تو داستان فراق. دریغ مدت عمرم که بر امید وصال، به سر رسید و نیامد به سر زمان فراق. سری که بر سر گردون به فخر می سودم، به راستان که نهادم بر آستان فراق. چگونه باز کنم بال در هوای وصال، که ریخت مرغ دلم پر در آشیان فراق. کنون چه چاره که در بحر غم به گردابی، فتاد زورق صبرم ز بادبان فراق. بسی نماند که کشتی عمر غرقه شود، ز موج شوق تو در بحر بیکران فراق. اگر به دست من افتد فراق را بکشم، که روز هجر سیه باد و خان و مان فراق. رفیق خیل خیالیم و همنشین شکیب، قرین آتش هجران و هم قران فراق. چگونه دعوی وصلت کنم به جان که شده است، تنم وکیل قضا و دلم ضمان فراق. ز سوز شوق دلم شد کباب دور از یار، مدام خون جگر میخورم ز خوان فراق. فلک چو دید سرم را اسیر چنبر عشق، ببست گردن صبرم به ریسمان فراق. به پای شوق گر این ره به سر شدی حافظ، به دست هجر ندادی کسی عنان فراق. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ یک غزلی هست که به صورت خیلی هنرمندانه در مورد غم فراق سروده شده و در قرن‌های متفاوت با سلیقه‌های متفاوت قضاوت‌هایی در مورد این غزل هم شده. حافظ میگه زبان قلم قصد نداره که دوری از معشوق رو شرح بده، وگرنه قصه فراق رو برای شما شرح میدادم. و افسوس میخوره که عمرش به امید وصال سپری شده، اما جدایی تموم نشده. در تفسیر این غزل حافظ میگه شما قلبی مهربون و گفتاری شیوا دارید، سختی های زیادی رو تحمل کردید، غم فراق، هجران و دوری زیادی رو کشیدید. درد دوری شما رو خسته کرده و تاب و توان رو از شما گرفته، اما یادتون باشه که نباید امیدتون رو از دست بدید. و میگه به نظر میرسه برای رسیدن به هدفی که در سرتون دارید باید سختی های زیادی رو تحمل کنید و این رو بدونید همیشه افرادی که هدف های بزرگ در سرشون دارن با مشکلات بیشتری هم روبرو هستن و در این راه باید دست از تلاشتون بر ندارید. ایمان داشته باشید به کاری که قرار هست انجام بدید و به هدفتون و خوشحال باشید از این اتفاق، چون این نتیجه حرکت رو به جلوی شما هست. اگر میبینید خیلی از افراد برشون اتفاقی نمیفته و یک زندگی خیلی آروم معمولی دارن، به خاطر اینه که اصلا حرکتی انجام نمیدن که برشون اتفاقی بیفته. پس خیلی اوقات فکر نکنید اینکه اتفاقی براشون نمیفته نتیجه افکار درستشون یا نتیجه درست انجام دادن کارهاشون هست. خیلی از اوقات نتیجه کاری انجام ندادن هست. و حافظ میگه همه غم‌ها، همه ناراحتی‌ها پایان پیدا میکنن و هیچ وضعیتی ماندگار و ثابت نیست. این روزها هم میگذرن
و روزهای خوب و خوش شما هم خواهند رسید. اون موقع است که شما به خودتون، به صبر و مقاومتتون افتخار میکنید، پرقدرت از جاتون بلند میشید و اون لحظه است که خستگی تمام تلاش هاتون از تنتون بیرون میره و به خودتون افتخار میکنید. دوستان، در مورد نیتی که دارید، در مورد هدفتون، حافظ میگه خیلی به این موضوع فکر میکنید و دوست دارید که هرچه زودتر این نیت شما عملی بشه. باید بگم اولا اگر نذری دارید حتما نذرتون رو ادا بکنید که این نیتتون به انجام برسه و اگه شخص مهربون، باگذشت و بخشنده‌ای هستید اما زبون سردی دارید، زبون تندی دارید که دیگران رو آزار میدید و به خصوص اخیراً اتفاقی افتاده که خیلی خوشایند نبوده، باید به این فکر بکنید که همونطور که شما شخص مهربونی هستید، قلب مهربونی دارید، زبونتون هم باید مهربون باشه. کارها و اعمال و رفتارتون هم باید این مهربونی درون شما رو بروز بده. نباید درون و بیرونتون با هم در تناقض باشه. پس اگر اشتباهی انجام دادید، اگر خطایی ازتون سر زده، به دنبال جبران اون باشید. دوستان، حافظ میگه شما به دنبال سعادت، آرامش و خوشبختی هستید در حالی که نمیدونید خوشبختی حقیقی و واقعی در واقع همون چیزی که در اختیار شما قرار داره و شما روش استفادهش رو در واقع نمیدونید. فرصت‌ها رو یکی پس از دیگری دارید از دست میدید و باید یه جایی به خودتون بیاید، یک تصمیم جدی بگیرید، چون دقایق گذشته، دقایق از بین رفته دیگه بر نمیگرده. وقتتون رو از دست ندید، چون رقیبان زیادی دارید. افرادی هستن که به سرعت عمل میکنن، دقت دارن، فرصتها رو غنیمت میدونن تا پیروز بشن و اگر به این موفقیتتون اهمیت میدید، باید یه مقداری تلاش و سرعت عملتون رو بیشتر بکنید. دوستانی که نیت کاری یا نیت تحصیلی داشتن، حافظ میگه شما خیلی به این موضوع اهمیت میدین، به پست و مقام، به مدرک تحصیلی، اما شاید خیلی ضرورتی نداشته باشه این حد از اهمیت دادن به این موارد. شما دوستان خوب، خانواده خوب دارید و بدونید که همه چیز پست و مقام و مدرک تحصیلی نیست. ما خیلی از افرادی رو میشناسیم که هم سمت بالایی دارن از نظر شغلی، هم مدرک تحصیلی بالایی دارن، اما متاسفانه همه ما با این آدم ها روبرو شدیم که متوجه شدیم صرفاً داشتن تحصیلات برای آدم‌ها شعور و فرهنگ نمیاره. خوب قبل از اینکه به پست و مقامی برسیم، به مدرک تحصیلی دست پیدا بکنیم، روی شخصیتمون کار بکنیم، سعی بکنیم آدم با فرهنگی باشیم، ملاحظه اطرافیانمون رو بکنیم، قدردان محبت‌هاشون رو باشیم و بی دلیل سعی نکنیم کسی رو ناراحت بکنیم با حرف زدنمون، با برخورد و رفتارمون. پس قبل از هر چیز به دنبال این باشیم که شخصیتمون رو بسازیم و بعد به دنبال مدرک تحصیلی یا مدرک شغلی یا پست و مقام باشیم. دوستان، حافظ میگه به پدر و مادرتون و همسرتون توجه ویژه داشته باشید و اونها رو اذیت و آزار نکنید، چون اونها دوستان واقعی شما هستن و از لجبازی و از این همه قهر و آشتی شما دارن رنج میبرن. این موارد حد و اندازه‌ای داره. بهتره هر کاری که قرار هست انجام بدید از راه درستش انجام بدید و در واقع از لجبازی و خودسریتون دست بردارید. نگاه عاقلانه، نگاه منطقی به زندگیتون داشته باشید و سعی کنید از افرادی که قصد دارن شما رو گمراه بکنن دوری بکنید.
در آخر هم دوستان حافظ میگه اگر به دنبال این هستید که یک تحول کلی در زندگیتون رخ بده و زندگی شما رو زیر و رو بکنه، سعی بکنید غرور و تکبر رو از خودتون دور بکنید و خوبی رو جایگزین بدی و نفرت بکنید در زندگیتون. خیلی وقتها شما به اطرافیانتون نگاه نفرت انگیز، نگاه انتقام جویانه دارید. دست از این تصوراتتون بردارید و سعی کنید به راه درست خودتون برگردید و در واقع به دنبال اهداف خودتون باشید. زندگی خودتون رو داشته باشید و با کسی کاری نداشته باشید. از قدیم گفتن هرچی بدت بیاد سرت میاد و دلیل علمی این موضوع هم اینه که انسان وقتی نسبت به یک مسئله نفرت بورزه، یه تصویر روشن از همون موضوع در ذهنش به وجود میاد که در زندگیش عینیت پیدا میکنه و به واقعیت تبدیل میشه. اما شما با عدم مقاومت در مورد موضوعاتی که شما رو ناراحت میکنن، نسبت بهشون حساسید، نفرت دارید، بدتون میاد یا هر چیز دیگه، از بروز مسائلی که بدتون میاد در واقع جلوگیری میکنه. لبخند بزنید، اتفاقات رو سعی کنید نادیده بگیرید و از کنارشون رد بشید، از کنارشون بگذرید. نه به خاطر اطرافیانتون، در وهله اول به خاطر خودتون و به خاطر آرامش روح و روانتون این کار رو انجام بدید. این کار رو انجام بدید، این رو تبدیل به یک عادت بکنید برای خودتون و ببینید که از اون به بعد چقدر همه چیز براتون راحت تر خواهد شد. دوستان اگر نیت ازدواج داشتید، باید بگم مقدماتش در حال حاضر براتون فراهم نیست، اما ممکنه یک سفری در پیش رو داشته باشید که در این سفر با شخصی ملاقات میکنید که ممکنه این ملاقات منجر به ازدواج شما بشه. یعنی با شخصی آشنا میشید که رفته رفته ممکنه این شخص شریک احساسی شما باشه. و دوستانی که برای بیمارشون نیت داشتن، باید بگم که به امید خدا بهبودی براشون حاصل خواهد شد. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.